شروع فاز معارفه از خانم ندا به سمت آقای علی. سلام، ندام. خوشحالم با هم دیگه بازی میکنیم. من فکر میکنم علی شکر مافیاست. آره، عکست هم خوب همیشه در میارم، ولی بازم اجازه میدم صحبت کنی. میفهمم چی هستی. دوست دارم مهراد محمد حسین شهروند باشه. نیکس. آقا سلام، منم علی ام. امیدوارم همیشه حال دلتون خوب باشه. قدر آدم مهم زندگیتون خیلی بوده. اصلا پدر مادر. اصلا علی بلد مافیاست. اصلا نگاه نمی‌کنه. نگاه هیچ کس نکرد. نکست. سلام بچه‌ها، منم حسینم. امیدوارم بازی خوبی باشه. منم به نظرم علی شکر مافیا بود، چون پیوویم یه جور بود. من بیدار شدم شما مستقیم روبرو منی دیگه. دقت کردم بهت وایب بده کم بد بود، نفس عمیق کشیدی، کم مضطرب بودی به نظرم. شما به نظرم مافیایی. بهت نمیگم مافیا فعلا، ولی میتونستی تو ایونت علی شکر رو ندا مداخله کنی، چون 2 تا ریاکشن هم بود تو این ایونت دیگه. اینجا رو یه تحلیل بکنی. علی بلدم میگی مافیا چون نگاه به کسی نمیکرد که پلیر اونجا فکت بهش میرسه. به نظرم میتونه نگاه نکنه. شهروند نبودی ولی فشارت هم نمیدم. شکر به نظرم مافیاست. نکست. آقا سلام، سمیرم. از مافیا کدو مافیا فارسی تشکر میکنم بابت این حرکت قشنگش. امیدوارم همیشه موفقیت ها جلوتون باشه. ببین، من قبلا مافیا ندارم. اینم عجیبه. نه استدلال برای ندا علی حسین فارسی هم دارم هر کدوم شده، ولی برام مافیا نیستین وایبی. من شهروند نیستم. خود من شهروندم. این مصطفی فیلینگ هم یه قربونت برم، یاقی سپرم هکر. نکست. آقا سلام، من اسمم مهراده. خوشحالم چندتون. خب پس اومد با فیلینگ بازی کنی، استدلال بریزی دور. نه سه تاشون با هم استدلال داشتن ولی مافیا توشون نبود. مشکوک بودی سمیر جان. من به نظرم حسین فارسی مافیا بود. فکت میارم. چه نیازی بود علی خورشیدی تو ایونتی که بین اینا شکل گرفته حتما دخالت بکنه که 2 نفر دیگه هم توش دخالت کرده بودن؟ مثلا دلیل نداشت که بخواد دخالت کنه. فکت رو سعی کردی براش بسازی، ولی بازم چون فشارش نمیخواستی بدی، منم فشارت نمیدم. قبل خودم ازم حسین تو لوکیشن سمیر حسین فارسی حتما مافیا بود. نکست. آقا سلام، اسمم محمد. خیلی خوشحالم باهاتون بازی کنم که ما انرژی بازی کنید لطفا. خودم وایب به نظرم ندا شهروند بود. اول از هر چیزی یک آیا شکر واسه مافیا بود، علی بلد واسه مافیا نیست. خب بعد دنبال هم چیزی هستی، نمیاد هم چیکار کنه. آقا فکر کن مافیا باشه، نگاه نکن، نگاه میکنه گولت میزنه دیگه. آقا داره گوش میده نفر در. پس این به نظر من اشتباه بود تکلیف چهرهتون. حالا عرضم به خدمت نگاه، تو به نظر سمیر مافیاست. اگه سمیر مافیا باشه من مهرادم خیلی شک دارم. میدونی چرا؟ خود فکت برای حسین فارسی یک ساختی. 2 نگاه این حرف خیلی مافیاییه. نمیخوام فکتاشو میاره، نمیخوام فشارت بدم. خب دیگه نمیخوام ادامه بدم. نشست نیم ساعت فکت آوردی، بس بعد حسین مشکوک بود دیگه. برای چی نمیخوای بهش فشار بذاری؟ پس من تازه خوردی که از حسین گرفت خیلی درست نیست. درست میگه. نفر یکی صحبت کرد، نفر 2 نکنید کارا نکنید. به من نمیخوام یاد بدید. این چیزی که من بهتون میگم همین که هست. خب به نظر من مهراد مافیا هست. نیستی؟ خب بعد حداقل فکت برای حسین اشتباه بود. به جواب فعلا علی شکر میکنیم بیرون. حالا علی شکر گرفتیم. خداحافظ. خوش اومد. سلام دوستان، سپهرم. خیلی خوشحالم دارم باهاتون بازی میکنم. امیدوارم که بازی خوبی کنار هم دیگه داشته باشیم. ببین، من قبل از خودم سمیر رو حتما مافیا دارم. فکتاش میارم داخل بازی. گفت من قبل از خودم اصلا مافیایی ندارم. 2 نفر هم برایند شدن که شکر حتما مافیان داخل بازی. گفته شکر. بعدش گفت من و مصطفی میتونیم مافیا باشیم. این دقیقاً ذهنیت مافیایی که با 2 نفری که اونجا از شکر هویتش هر چی باشه بره زیر فشار، حتی اگر مافیا باشه انرژی بگیره. بعدش اگر تو شهروند هستی داخل بازی، من کارت خودم شهروند داخل بازی، ما رو بر زیر فشار داخل بازی. من سمیر گرفتم حتما مافیا. من طلا و مهراد اصلا مافیا ندارم، اصلا ندارم. با این حالی که ما زورشون کم کنیم ندارم. جفتتون شهروندم. خودم شهروندم بازی کن. شکر نمیدونم. شکر امیدوارم شهروند باشه. خیلی خوشحالم دارم باهاتون بازی میکنم. پس من نوازم دیگه تو ذهنیت صحبت کنم. من حسین فارسی واسم مشکوکه. چرا؟ حسین فارسی از علی خورشیدی میگه چرا به علی بلد تارگت زدی سیت 10 تو بازی؟ نمیخواد تو بازی اکت چهره رو ببینه و فکت بیاره. من سیت چندم؟ سیت 8م تو بازی. به خاطر اکت چهره و ندا و آیه محمد طلا رو تو ذهنیت شهروند من حتما مافیا با اکت چهره
ولی به آقای دو گفتی چرا به 10 تارگت زدی. این تو ذهنیتم مشکوک بود. سمیر واسه مشکوکی، تو ذهنیت 3 نفر هیچ اکت چهره مشابهی با تو نداشتن. نه این 2 نفری که تو واسه تو مافیانو هیچ کدومشون نگفتن مافیاست. بعد تو واسه مشکوکی. محمد طلو گفته روز یک من قراره برم دیگه. پس ببین من میرم یا تو شما میتونی منو بکنی بیرون. من شهروندم تو بازی. نکس. سلام بچه‌ها، خوشحالم با تو بازی می‌کنم. علی داداش تو باز زودتر از اینا با لایک و دیسلایک ورود به بازی می‌کردی. ولی من همش فقط منتظر بودم اینم لایک و دیسلایک از اونجا داری اکت چهره می‌کنی تا اینجا. یه همه تحلیل تو ذهن داشتی، یه ورود به بازی می‌کردی، اینقدر موزت نیاد. علی که حتما مافیا. حسین فارسی، مهراد، محمد طلا، سپر، خودم ندا با از مافیا کاور می‌کنم. تو 2 و 4 هم حتما مافیا نشسته. اگه باکس نباشن ایشونو سیف می‌کنم. سلام رفقا، من علی ام. باعث افتخارتون اینجا باهاتون بازی میکنم. من یه چند تا مسئله بگم. اول که شما به نظرم مشکوکی، چون پوزیشن خود نمیتونستی مهراد تارگت بکنی تو بازی. این نکته کاورش کردی مهرادو. سمیر و خود مهراد واسم مشکوکه. اول که فکت سمیر رو بیارم. حسین فارسی به این فکت به علی خورشیدی تارگت زد که تو در رفتی تو ایونت ها شرکت بکنی. تو به نظر حسین فارسی مافیا نبود. این فکتش هم غلط بود واسه شماره 2. خودت هم همون کاری که 2 کربوز بازی کردی. گفتی یک تا 3 من وایب بد نگرفتم، میخوام یکی دیگر تارگت بکنم. سمیر مشکوکه، مهراد مشکوکه، چون تو یه بار با کارت شماره 2 حسین فارسی رو تارگت کردی، یه بار با کارت یک تا 3 رفتی سمیر رو تارگت کردی. کل معرفت رو با کارت خود بازی نکردی. 4 و 5 اونجا مشکوک بود. نقاب به چهره. وارد روز یک بازی میشیم. به هیچ وجه دیالوگ نکنید با هم. آقای مصطفی سر صحبت خانم ندا با تعارف چالش. بازی تو روز یک تک چالش من شکر من میتونی چالش نخوای مصطفی رو تارگت کنی. ببین مصطفی که مشکوک، چون تو 1000 تا مسیر رو داشتی که اصلا مهم نبود شهروندا کیان. 1000 تا مسیر داشتی بری سمیر رو تارگت کنی. اول بهت گفته یاقی، دوم فهمیدی سپر شهرونده، مهراد شهرونده، من شهروندم. همه ماهایی که این کارا رو کرده بودیم فهمیدی شهروندیم. من رو مافیای سمیر لایک دادم، مهراد سمیر رو تارگت کرده. سپر سر ترنش گفته شما اگر شهروندی من شهروندم، سمیر به نظر مافیاست. چجوری نفهمیدی باید سمیر رو حتما تارگت کنی؟ فقط به ما یکی بهت گفته یاقی، نتونستی نوازش کنی توی معرفه. این که خیلی مشکوک بود. حالا آقای سمیر اون یاقی هکر، پس شما دونی قبل از تو به نظر ما فکت مافیایی داشتیم. چرا وقتی شهروندی میخوای اینا رو بیاری میگی؟ وقتی ماها برامون فکت مافیایی داری ولی نمیخوای تارگتمون کنی، چرا اینو میگی؟ من به نظرم بلد طلا و حسین و خودم حتما شهروندی و حتما هم نماینده میشم. بلد حتما شهروند. چرا چالش نگرفتی تارگتش کنی؟ چالش کس نمیخواد برای آقای محمد طلا. آن ندا که مشکوک بود امروزش. خانم ندا فکتی میان برای مصطفی نورزی که سمیر پاراش بهشون گفته یاقی. خب علی شکر شما بازی رو بستی از بیس مافیا علی شکر. خود مصطفی نورزی که علی شکر تارگتی که تو زدی به نظرم شهروند رفت کسایی رو کاور که داشت علی شکر تارگت زد. فقط علی شکر گفت دست بالا چالش بالا نمیاد. تارگت زدی به مصطفی که سمیر رو ببر زیر فشار. یعنی مافیا اصلی فکر می‌کنم سمیر باشه. چون به نظرم تو خودت و علی ولد به نظرم مافیا است. علی ولد تن خوبی نداشت، معارفه خوبی نداشت، فهمیدی شهروند. آیا علی شکر شما به نظرم مشکوک. تو خانم ندا آیا علی شکر خانم آیا علی ولد به نظرم مافیا زیاده. ندا ببین ندا دیروز بس مافیاش سمیر بود. خب اگه مافیا بود تو ذهنش موند اول میرفت سمیر تارگت میکرد. پس من کار ندارم تارگتاش الان کیه، الان شاید اشتباه کنه شاید درست بگه، حالا میچرخه بازی. و نمیتونه ندا بگی مافیا چون به مصطفی تارگت زده. آقا حداقل فکتی داره یه چیزای درست میگه. خب اگه مافیا بود که اول سمیر تارگت میزد. پس این از این مثلا آیه شکل نظر دامون خانم ندا که گفتم من شما در میارم چی بود تو معارفه. خیلی دلم میخواد، من همینطور منتظر بودم از زبون شما بشنوم ندا چی بود مثلا. خود ندا چی نشتی اصلا کار خیلی زشته. مافیایی میکنم بیرون. نکست چالش
ببین آقا من نگاه شما نمیتونی بگی خانم ندا مافیاست توی علی شکر و ارزم به خدمتت سمیر و خودت یار نداشته باشه، چون رفت مصطفی نوروزی تارگت زد که معارفه گفت توی شکر 4 2 علی بلد چین نشسته، همساید بود با ندا باقری معارفه، پس کارت مافیای ندا توی آقای علی بلد و آقای علی شکر و آقای سمیر و خودت حتما یار داره. تا اینجا خوب؟ این تحلیل کارت مافیای خانم نداست. آقای سمیر شما جلو دوربین نشستی، فکت رو باید اولویت بدی به اکت دیگه. گفتی برای 3 2 1 من فکت دارم ولی فیلینگم نسبت به این آدما بهتره. ندا ریاکشنش مافیا بودن علی شکر بوده، من ریاکشنم مافیا بودن علی شکر بوده. شما کیو تارگت کردی؟ ما رو فیلینگی علی بلدو تارگت کردی. شما دو تا تارگتات کی بود؟ مصطفی بود و کشکولی. چجوری تو ما تحلیل نکردی؟ این فکت شماست. 1 مهرات که مشکوک بود. اینا رو همه میگم شما رو نوات کنم. شما با هویت آقای علی خورشیدی بازی کردی، میگی چون من ایشونو تحت فشار نذاشتم نمیخوای من تحت فشار بذاری. انگار دیدی این شهروند تو معارفه. شکر که قطع به یقین مافیاست. من نماینده میشم آقای شکر رو وارد دفاعی میکنم، از دک خارجش میکنم. نکست چالش برای شکر. بعدم خب من به شما تارگت نزدم مافیا راحت‌تر بود برام که استدلالتون می‌بردم، گفتم تو 1 2 3 حتما مافیا هست، می‌ناختمتون به جون هم دیگه. بعد چه ربطی داره؟ من فیلینگم گفته این 2 نفر مافیان، شما عکسی رفتین فهمیدین علی شکر مافیا علی بلد مافیا، من حتما با کارت شهروندی شما کاور کنم با اونا تارگت کنم. چیکار به شما دارم؟ من گفتم عکس زدم، من فیلینگم میگه مصطفی سپه و خانم ندا میگه مصطفی سمیر بهت گفته یاغی، چرا گردنش نگرفتی؟ معارفه گفت سمیر حتما مافیاست. چیکار با میشه؟ چند اشتباه بود. ببین من به نظرم مصطفی شهرونده، خورشیدی کاور میکنم، به نظرم شهرونده. مهرادم برام مافیا نیست. بین حسین فارسی های شکر حتما مافیا هست، چون اگه من مافیا بودم حتما اینجا با یار داشته باشم دستش برای چالش بیاد بالا، چون من معارفه زیر فشار بودم. روز یک به نظرتون وضعیت جور بود که من دارم تارگت میخورم، یارام خوشحالم، با میفهمی کارتون شهروندم نشستن هیچ کم چالش نمیخوام. وقتی که چالش سر صحبت نگرفتم چون حسین فارسی یه جور نواز گفت حتما مافیا که گفتم فکت قشنگ میخواد بیاره با هم صحبت کنیم دیگه. الان تو فکت 2 نفر رو آوردی تای صحبت گفتی یه نفر نواز ما فکت نشین. فکتی که در سمیر آوردی که من عیناً همون آوردم. یه نکته ببین قربونت برم، معارفه میدونی چی گفتی؟ گفتی اشکال تو موزت رفته پایین، لایک و دیسلایک ندادی، موزت رو نیاوردی بالا، پس مشکوکی. آقای سمیر سیت 4 تارگت خورد از 5 از 6 از 7 از من یه دو لایک و دیسلایک داد. پس چرا اول اون تو ذهنیتت حتما مافیا نبود؟ چین تای صحبتت علی بلد رو سیف کردی، تو ما 3 تا احتمال 2 تا مافیا. های علی خورشیدی تو ذهنیتت من معرفی به کی تارگت زدم؟ حسین فارسی که گفته بود کی مشکوکه؟ تو مشکوک. چجوری فهمیدی من مافیا؟ پس آقای علی خورشیدی و حسین فارسی همونجا بازی فریزه. نکس. من چالش بدم بلد بعد از من صحبت کنم. پس حسین هم شهرونده. حسین بی فکت میخواد کیو بکنه بیرون؟ تارگتی که به سمیر زد این بود چرا بی فکت بازی کرد؟ با هم خودش گفت علی خورشیدی به نظرم مشکوکه، فکت داره تو معارفه ولی بهش فشار میذارم، من همون رفتار کردم چون من مشکوکم. علی خورشیدی نظر شهروند نمیذارم که رو هم، چون الان مپ برات بازه دیگه. علی خورشیدی شهرونده، حسین هم شهرونده، خودم کارتم شهروند، محمد طلال علی بلدم که کاور کردی، از اینجا یکی یکی خالی کن دیگه. سمیر رو اول بکن بیرون، بعد سپر، بعد شکر، بعد آقای مصطفی نوروزی. چون نمیذارم اینجوری کاور کنی. علی بلد معارفه مشکوکی داشته. من علی بلد به نظر تو ترن خوب پرکت تارگت نمیخوره. علی بلد چی گفت معارفه؟ گفت سمیر مشکوکه، از مشکوکیت سمیر مهراد مشکوکه. این استاد من مشکوکه، به من گفت شهروند. علی خورشیدی به من گفت شهروند. حسین فارسی یه فکت برای ما دوتا آورد بی فکت، میخواد یکی دیگر رو بکنه بیرون. ما رو فکتی کرد مافیا که یکی رو بی فکت بکنه بیرون، بهش میگید شهروند. من که نمیذارم اینجوری بازی کنید عزیز دلم. آره نه عزیز دلم که تو حتمی مافیای منی. معارفه نکست. من معارفه برای شما این فکت رو آوردم که شما از کارت مجهول علی خورشیدی استفاده که حسین فارسی تارگت کرد. فکت معارفت این بود. نکته 1 من سمیر رو میخوام گردن بگیرم چون سمیر با کارت همه بازی میکنه جز کارت خودش. چون معارفه مهراد تو رو تارگت کرد، الان کاورش کردی. آقای مصطفی گفت 2 و 4 بینشون مافیاست، خود 2 رو شهروند داری، میگی مصطفی هم تو بازی شهرونده، 2 هم تو بازی شهرونده. خب بس الان چی شد؟ الان چه اتفاق افتاد؟ چجوری فهمیدی اینا شهرونده؟ اصلا متریال اینه که بفهمی اینا شهروندن تو بازی نداشتی. من گردن میگیرم، نظر مافیایی. علی خورشیدی هم مشکوکه، برام شهروند نیست. چالش میخوای تارگت کنی بکن. من بکن بفهم خب آقای بلد 2 و 4 جفتشون منو کاور کردن، یارشونم
جنسم با احترام خودت مافیا دارم. علت تو معارفه یه فکت خیلی قشنگ واسه دارم که هیچکی نگه. در مورد گفت مصطفی نوروزی تو نمیتونستی میراد رو تارگت کنی، درسته؟ و خودت همش فکت مافیا میراد آوردی. خواهی کاورش میکردم باید بعد مشکوک میبودم. چرا تارگتش کردم باید مشکوک بودم؟ از زمان علی اصلا این فکت که بردم فقط از زبون یه شهروند میاد ها. یعنی دا من ساید مافیا دیگه یاد گرفتم. خب هر کی تارگت میکنه برونم روش، ولی مافیا نیستم. حیف. چون من مطمئنم تو 2 و 4 حتما مافیا، علی بلدم مافیا. تو 2 و 4 علی بلد من 2 تا مافیا دارم. آره بعدم ببخشید یه چیزی بگم ببندم. من اگه با علی شکر باکس بودیم، علی شکر حتما چالش اول میگرفت منو نوعات میکرد. بلدیم خودمون رو آنچین کنیم. نمیخوام در مورد کارت علی شکر من اصلا نظر بدم. عزیزم علی گفت 2 و 4 مافیا الان میگی 2 و 4 1. سمیر خیلی ترنت بد بود داداش. این طور تارگت کرده دیروز. من اومدم فشار رو تو برداشتم به خودش تارگت زدم. بعد این واسه شهروند بود، من واسه شهروند نبودم. علی خورشیدی واسه شهروند بود، من واسه شهروند نبودم. من میخوام بدونم حال یه ببین اینجوری بازی نکن. اگه شهروند شده میری یا اصلا داری پرواز میکنی. واقعا بهت میگم بدونا. اصلا حرفات عجیب غریبه. یعنی من نفهمیدم چرا اینا شهروند بودن ما رو شهروند نکرد. گفت فقط یه دونه مافیا اینجا داشتی، همین تموم شد. یه دونه مافیا اینجا تموم. این چالش نمیگه روز یک خیلی بازی بی دیتا بود، ترس و یعنی خیلی عجیب غریب بود. یه تو بگم 1 2 تو می‌خواستی حرف بزنی نمیدونم کی حرف زد، کی 4 5 دست اومد برای چالش به کی تارگت زده بودی. ببین چطور شد دک فعال شد، چون قبلش خیلی دک آروم بودا. ها من فعلا سمیر واسم خیلی مشکوکه. من میدم علی خورشیدی. بفهم. مصطفی که مشکوکه، مثلا مافیاست. من رفتم به ندای تارگت دادم که کل بیس بازیش بسته بود که تو مافیایی. چرا بین من و سمیر پارش مافیا؟ رفتم به ندا تارگت زدم. ندا میدونی سر صاحب کی تارگت زد؟ به خودت. من رفتم به نه بلدم که کاور میکنم. من گفتم اینا چه اینن؟ من گفتم ندا علی بلد چه اینن؟ گفتم تو ندا علی بلد علی شکر سمیر پارش مافیاست. چی میگی استاد؟ نه مصطفی که مشکوکه. ترنت هم اصلا خوب نبود. علی بلدم کاور میکنم. پس تو من آیه سمیر پاراج آیه علی بلد 2 تا مافیاست. استاد چالش گرفت گفت 2 و 4 با هم مافیاست. من و سمیر با هم باکس بودیم یا سمیر و علی بلد با هم باکس بودن؟ یا من علی بلد با هم باکس بودیم که خانم ندای شهروند رفت یارم کاور کرد. بهش تارگت زدم گفتم چرا یارم کاور میکنی ها؟ مصطفی نوروزی که مافیاست. تو من سمیر علی بلد یار داره که خودم شهروندم. میگم تو علی بلد سمیر پاراج حتما مافیاست. بیس مافیاییه. مصطفی میرفت به نظرم خوب نبود. ببین من علی خورشیدی و سمیر پاراج حتما گردن میگیرم. جفت فامیلی مافیا هستم. فکتا بیارم. ترن علی خورشیدی قبل از اینکه من چالش بدم علی بلد مشکوکه. خانم ندا چون تو ندیدیش تو هم مشکوک، پس تو علی بلد و 1 حتما مافیا از داخل بازی. گفت تو شکر سمیر هم با مافیا باشه داخل بازی. الان با این برایندش داره میگه علی بلد من مافیا ندارم، 1 مافیا ندارم. حسین فارسی براش نباید مافیا بشه، طلا دیگه نباید براش مافیا بشه. با بگی شکر نوآز مافیا گردنش میگیره، چون اینا برای همینا میشه شهروند. شکر با گردن میگیره داخل بازی. سمیر پاراج گفت تو حسین فارسی شکر من مافیا دارم، 1 و 2 رو مافیا ندارم. خب وقتی اینجا یه دونه مافیا بشه براش حتما ندا و طلا براش شهرونده. من میشم مافیا، بلد میشه مافیا، مهراد میشه مافیا. اینجا هم تارگت نزد داخل بازی. پس 2 و 4 که نوآز با هم دیگه مافیا هستن. این 1. من طلا رو کاور میکنم. ببین نگاه گوش بده. این شکر نه یار 1 شد نه 3 شد نه خودت. من مثلا میگم آنچین تو بازی. من کاورش کنم. چالش من باید بدم. من حرفای حسین خیلی واسم مهم‌تره. بفهم حسین. شما مافیا 2 و 4 شکر با 1 3 و خود آقای محمد طلا آنچینه. چرا کاورش میکنی؟ ما معرفه گفتی من مافیام دیگه. 2 تا ریاکشن لایک اومد. کشکولی لایک داد علی خورشید. همون لحظه شکر باید لایک میداد، نداد. تو تنش گفت من مافیام. فکت اول معرفش. میگه همون کاری که ایشون کرده خودت هم کردی. ایشون یه حرف الکی زد نسبت به علی بلد. من یه چیزی نسبت به این گفتم. ایشون معارفه مافیا بود علی شکر. الان میگه 2 و 3. شما چی هستی؟ من شهروندم. کل دکو فهمیده سقوده با هم مافیا. 8 رو بیارید بالا، یه دونه مافیا داخلش هست به نظرم. حتما. مهراد جان برنامه چیه داداش؟ هی تارگت می‌کنی ما رو. مشکوکه مهراد. تو هم تارگت بخوره که. 8 به نظرم حتما بینشون 4 8 به نظرم بین زیاد مافیاست. نکست. با مافیای من که جفتشو باید کاور کنی تو بازی.
چرا آقای مصطفی نوروزی من ورودم به بازی تارگت بهش بوده، امروز گفته من هیچ کاری باهات ندارم با کارت تو بازی. 1 2 4 به نظرت مافیاست تو بازی؟ بعد از خودش چالش گرفتم تو بازی، کجا رو تارگت کرد؟ گفته میراد ریس رو کاور میکنم تو بازی. به خودت من تارگت نزد تو ذهنیتش. من گفتم علی خورشیدی واسم مشکوکه، خودت واسم مشکوکی، در مورد ندا نظر ندادم. محمد طلو گفته معارفه امروز من میرم تو بازی، خودم شوره بازیم به این تارگت زدم. نکته 3 معارفه تو می‌دونی چی گفتی علی خورشید تو 10 نباید در موردش اصلا نظر میدادی، تو اکت چهره به 38 زدی. این همون فکت که تو ذهنیت نباید به اون تارگت بزنی. این واسه من مشکوک بود، با این فکت نمیتونی من نواز کنی، پس بازم واسه من مشکوکی تو بازی. اصلا بین ما 4 تا چند تا مافیاست، پس باید بگی اینا شهرونده ذهنی تو ان دیگه، من مافیا تارگت ما چه نمیخواد باشیم بازی کنی. من زرگری میزنم تو بازی. آیا حسین فارسی که مشکوکه، آیا علی خورشیدی مشکوکه. من سمیر نمیدونم تو ذهنیتم چیه. سمیر و آدز شهروند، من این دوتا واسه مشکوکم. من این 2 نفر نکس اصلا نگاه ببین مصطفی چی میگه. مصطفی میگه من که اگه یار شکر بودم بلد بودیم آنچین کنیم، شکر باید چالش میگرفت اگه یار من باشه منو تارگت کنه. پس شکر این کارو نکرده، توی ذهنت حتما شهرونده دیگه، وگرنه چون تو هر چی بودی شکر اگر مافیا بود به تو تارگت میزد دیگه. شکر تو ذهن شهرونده، یکی داره شکر میکنه بیرون به اسم حسین فارسی، چه ربطی به 2 و 4 داشت؟ آقای سمیر من گفتم مصطفی با شما رو نوعات میکرده، سر ترنت فرمودی که بله مصطفی همین کارو کرده به من تارگت زد دیگه، بفرما تارگتش کن، چرا جای دیگه تارگت میزنی؟ سمیر مصطفی که حتما بینشون مافیاست. حالا مصطفی من میتونست کارت 2 رو داخل کنه، سر ترنش علی خورشید به من گفت من که فهمیدم تو بیس مافیایی سمیره، چرا مصطفی رو تارگت زدی؟ علی بلد رو کاور کردم بهم گفت مشکوک. چجوری توی 2 4 علی بلد دو تا مافیاست؟ یار علی بلد بود، یار سمیر بود که اومد منو تارگت کرد. من علی خورشیدی، حسین فارسی، محمد طلا سپر رو حتما با هم کاور میکنم. به نظرم توی 4 5 8 و 9 چین نشسته. مهم نیست برام شهروندی ولی فکتات سوراخه، چون 2 و 4 اصلا پی او ویشون کاور من نبوده، جفتشون منو کاور کردن، در اصلا که معارفه حتی یه عده کارت حسین فارسی داخل کردن، من گفتم نه حسین فارسی شهروند، 2 و 4 با هم مافیا هستن. جفتشون امروز تا به من تارگت زدی یه کاوری از من کردن، چون قرار بود از سمت تحت فشار باشه. خب سپر رو کاور می‌کنید، سپر هم برایم با من گفته 2 و 4 با هم باکس و بینشون مافیا. پس فکتی که برای من میاری خودت هم میشینه، چجوری فهمیدی سپر رو باید کاور کنی؟ سپر شهروند بد پلی است که داره 2 و 4 با هم باکس میکنه، یا مثلا آقای محمد طلا که تو 2 و 4 داشته، علی بلد که بهش گفته شهروند 2 و 4 باکس داره. درسته علی بلد الان 2 و 4 باکس داری؟ میتونی خانم ندا به اینا بگی شهروند؟ کلی فکت برات دارم ولی چه روال همیشه به من تارگت میزنی کاریت ندارم. اینجا هم دوربینه، نمیخوام اون شهروند آمبوله بشم. به نظرم تو 2 و 14 حتما مافیا نشسته. من نگاه علی شکر به تو کنسنت میدم، کارتم همیشه نشون دادم، کارت من شهروند، کارت کشیدم شهروند، خودت شهروندی باید بازی میکنم. حسین فارسی هم خاصی میدم دیگه، ولی من مفهم 2 و 14. مهراد مرسی. اول که مصطفی جان شهروندی علی شکر رو کاور نکن، چون اینا از پس کارت علی شکر دارن به تو تارگت میزنن. حسین فارسی میگه تو 8 و 9 بیاد بالا، قطعی مافیاش علی شکر بوده. شما که با هم باکس نیستید، اینا با هم باکس بودن که بلد بودن برن تو زرگری. مصطفی ترن معارفه علی شکر رو نوعات کرد، چالش یک میگرفت با کارتیار پاور میگرفت، حداقل دو تا شهروند تارگت کنه. علی شکر منفعل نشسته بود دست به سینه، حسین فارسی گل بکنه جدک بیرون، فهمیدی 4 5 این دوتا با هم توش چینه. سپر شهروند بد پلی بود، هم مصطفی رو کاور کرد، دو علی شکر هم به نظرم شهروند 2 و 4 میخوام گردن بگیرم. خب به همین فکت حسین فارسی هم تارگت نکرد. حسین فارسی رفت علی شکر رو بکنه بیرون، سپر علی شکر رو ته تل کاور کرد، با کارت این باکس اینا رو گردن گرفت. شروع حسین رو تارگت کرد، با همین فکت رفتی به مصطفی تارگت زدی. جان سمیر به نظرم شهروند، نمیذارم مفتشو ببرید. آره سمیر رو کاور میکنم. همین من لوکیشن قطعی مافیا آقای حسین فارسی، علی شکر فروش، همینجا بازی میکنید، خروجی میدید. من یه چند تا مسئله بگم. اول که شما 2 تا کار مشکوک داری میکنید تو بازی. یک، من تو چالش که گرفتم گفتم 2 و 4 فقط مشکوک تو بازی، خودت دیگه تارگت نکردم، اصرار داری بین من و 2 و 4 مافیاست تو بازی مافیاست. این یک، یعنی منو با تارگت هم باکس کردی. نکته بعدی، یه حرف مشکوکی هم تو اون چالش زدی، گفتی یعنی اون تو با هم مافیا من چین استم. من که نگفتم تو چین استی، خودت اصرار داشتی چین است اونا هستی. اینم از این. مهراد درام مشکوکه، چون تو وقتی بگی سمیر شهرونده، این آقا داره به خاطر کاور علی شکر تارگت میخوره، خودش شهرونده، داره میگه اینا همه شهروند بد پلی دارن، هم شهروند بد پلی هم دیگه تارگت میکنن، پس خود مشکوکی.
من به نظرم کسی که نماینده میشه توی سمیر، مهراد، مصطفی بیار داخل فایل. بعد تو این سه تا 2 تا مافیا باشه. خودم هم میتونی نماینده کنید. تکیه. از این لحظه هیچ اکتی نباشه. رأی نمایندگیتون خانم. آقای محمد طلا. ندا. علی بلند. مهراد. حسین. تو میخوای؟ برو. محمد طلا. طلا. محمد طلا. طلا. 5. نماینده اول آقای محمد. ندا. مهراد. سپه. ندا. حسین. مهراد. ندا. نماینده اول آقای محمد. نماینده دوم بدون هیچ اشاره‌ای که آقای محمد طلا. بله. ببین مصطفی، من خودم حسی نمیدونم، شاید مافیا نباشه نمیدونم، ولی اصلا کارات عجیب غریبه. مثلا رأی میدیم به مهراد، نمیدونم حرف عجیب غریب میزنی، بعد از اون میبی کنس شهروندم. خب تو الان میگی این گفته بین اینا مافیاست، تو گفتی گوش کنس شکر نمیخوام بدم. اصلا عجیبیا. آی سمیر مافیات که داداش خوبی سپر شو شهروند، یعنی یه دونه شهروند تو بازی باشه اینه تموم. اول و دوم این یک، یه دونه شهروند قطعی باشه آقای سپر تو بازی. نظر من تو مشکوکی. به مهراد تو مگه نگفتی بین این 2 تا مافیاست؟ چطور رأی دادی حسین فارسی؟ زرگری میزدن شکر مافیاست. من خودم تو 4-5 که داری شما هم دیگه کاور میکنه اصلا نمیشه مافیا نباشه، یعنی اصلا راه نداره. من سمیر حرفاش خیلی دلم میخواد امروز بشنوم. به نظر مافیا نیست تو، به نظر سمیر مافیا. هر کی تو بگی سمیر میگم شما میکنیمش بیرون. خب من فعلا سمیر به نظر من مشکوکه، اصلا میارمش بالا. تو این مثلث واقعا من نفهمیدم که شما ترنای مصطفی نوروزی رو گوش بدین میفهمید تو اروره. آقای مصطفی نوروزی توی 2-4 علی بلد 2 تا مافیا داره کنار. من شهروند بد پلیم. شکر به نظر شهرونده نمیخواد کنسش بده. آقای سپر به نظر شهرونده چون با خودش داره میگه 2-4 با هم دیگه مافیان. مهراد حتما برای شهرونده چون داره خود شهروندشو کاور میکنه. 2 بار دنگ نمایندگی بهش داده. تو حسین فارسی علی شکر چین 3 این 2 تا نشسته. حسین فارسی مافیاست. مهراد سر ترنش همه فکتای مافیایی حسین فارسی آورد، گفت تو شکر تو شکر حسین فارسی مافیاست. گفتی شکر که مافیا نیست که اینجوری دست به سینه نشسته نرف تاریخ. پس شکر شهروند حسین مافیا دیگه. چرا میترسید حسین رو تارگت کنید؟ من مصطفی رو میارم. اگه روی محمد طلا پلاس بود حتما مهراد مافیاست. چرا اشاره میکنین بیارته شهروندی بیای تو دفاع که چی بشه؟ چه اتفاقی بیفته؟ من به نظرم سمیر، مهراد، مصطفی چینن. کاور برای آقای سمیر. برای چین 3 ماه مهراد. کاور برای سپر کشکولی. سقوط. آقای مهراد بفرمایید. خب اگه رو محمد طلا پلاس باشه من چیم مافیام؟ چرا؟ پلاس بزنم روش برم؟ چی میگی؟ من گفتم مصطفی نوروزی از پس کارت مافیای آقای علی شکر که قرار بود دیروز دک از معارفه و روز یک خارجش کنه از روند بازی تارگت بخوره. اینا اگه باکسشون با هم مافیا بودن که زرگری میزنن، پس بینشون یه دونه مافیاست دیگه. من سمیر مصطفی چینیم با هم دیگه. من کارتم اجازه نمیدم بهش که از چه. امروزم آقای سمیر رو کاور میکنم. 2 میدید مصطفی به ساید ندا از بازی خارج بشه. 2 میدید مصطفی از بازی خارج بشه به ساید خانم ندا. اگر آقای مصطفی نوروزی شهروند بود فردا من نمیپذیرم بگید نه ندا که شو شهروند فلان پلاس بود روش ماینس بود مغولی میکنمت بیرون. آقا مصطفی که مشکوک شده بود که چون به شکر نپرداخته بود داخل بازی. دنگ نمایندگیش داده به تو ترن آخر گفته تو حسین و شکر موافقن داخل بازی. دنگش داده به تو. شما وظیفه داشتین که شکر بیارین بالا. شکر نیوانی گفتین مصطفی موافقن داخل بازی.
آیه علی خورشیدی گفته بود بلد دارم حتما مشکوک بازیه، بلد دارم حتما مشکوک بازیه. چون تو به بلد نگفتی مافیا داخل بازی، گفت تو حتما بین شما یه دونه مافیا، شکر سمیر هم داخلش مافیا داخل بازی. دنگ نمایندگیش داد به کی؟ داد به توی که میخوای مصطفی رو بیاری بالا. مصطفی گفت تو ماها شهروندی، در رویاش بسته بود سمیر پاراج. سمیر دنگ نمایندگی داده بود به کی؟ مهراد. پس سمیر و مهراد که عمر یار نه شکر شدن، نه یار حسین فارسیشن تو بازی. میتونی بگی مصطفی یارشو؟ نه، با بگی مصطفی علی خورشید یه دونه مافیا حتما توشونه، نه که مصطفی نوازه. من مصطفی رو کاور میکنم حتما. فرش بکشید زیر سمیر مافیا هستش. گوش بده، ما معارفه 3 نفر کاور کردیم، از قضا 2 تاش امروز شو شهروندن. 2 تاتون من کاور نکردیم، 2 تاتون کارتتون میگه من کاور کنید. یا علی شکر از معارفه از محمد طلا استاد حسین فارسی از دک میره بیرون، الان رو موافق مصطفی داره دیسلایک داره، موافق من لایک میده. ما ترنمون گفتیم چی؟ گفتیم بین آیه حسین فارسی آیه علی شکر فروش مافیا هست، همین جمله رو گفتیم بره چالش میگیریم. خب استاد او که آنچین بود، او شهروند، من مافیام با کی؟ کارت مافیا من میگه مهراد شهرونده، محمد طلا شهرونده، خودت شهرونده، علی بلدم که یارم نبود، مصطفی فشار گذاشتش که بکنتش بیرون با فصلات، چالش گرفت منو گردن گرفت. من مافیا با کی؟ چنم علی دیگه، چن 3 اروری سپر که حتما مافیاست، سپر حتما مافیاست. های محمد طلا میخوام بگی که شهروند فدای سرت دلت میخواد، نظر سپر حتما مافیاست، چون من عمری با علی چین نمیشدم، باکس نمیشدم. کارت مافیای من میگه علی حتما شهرونده، ندا شهرونده، حسین شهرونده، یارم میشه علی کفروش کی بود؟ شهروند های سپر کشکول. خب باکسید به نظرم جفتشون باکسن. امروز که من کاورامو دیدید، آی علی بلد، آی مهراب، آی علی خورشیدی عزیز کاورای من خواستم، پس تک شهروندی من برام واضحی بود. 2 میدیم با مصطفی نوروزی. نکس ندا که نوادزه، مطمئنم مافیا. میشه تا الان متوجه شده باشی من شهروندم. پلیر در اومده گفته سمیر پاراج و مصطفی با هم باکسیم. خب این سمیر پاراج وقتی منو کاور میکنه یه پلنی داشته دیگه تو تیم مافیا. بعدم پلنش خراب کردم، گفتم یار منو کاور نکن. الان من میتونی بگی من و سمیر با هم باکسیم؟ من میتونی بگی سپر کشکولی شهرونده ولی مصطفی نوروزی مافیاست؟ یعنی این شهروند بد پلیر بوده که داره منو کاور میکنه، تارگتای منو داره تاچ میکنه. تو که حتما مافیا هستی. امروز آقا با خروج من که ساید کسی معلوم نمیشه. پس آقای سمیر پاراج میره، شو شهروند داره میگه کی؟ سمیر پاراج. رای میدین سمیر پاراج. دیگه حالا فهمیده علی شکر مافیاست، مصطفی نوروزی شهرونده. نمیشه اینجوری بازی بکنید. فردا هم بتل من نداست. دوستان حق رای ندارم، رای باید فرش و سریع بشه. ابتدا سمیر، سپس آقای مصطفی نوروزی. رای برای آقای سمیر 2 رای اختیار تأخیر. رای برای آقای مصطفی 5 رای. آقای مصطفی با اعلام رای خیانت منفی روی آقای محمد طلا، آقای سمیر 1 رای. آقای مصطفی فردا کی مافیاست؟ ندا باقری. کی مافیاست آقای شکر؟ ندا باقری. سپر کی مافیاست؟ ندا باقری. آقای فارسی کی مافیاست؟ ندا باقری. سمیر مافیا بود، برد. علی خورشید مافیا بودی، بردی. ندا باقری رو می‌کنی. مهراد فردا پاور داری، از کار شهروندی من بهم دور ندادی. دمت گرم. ولی تو شهروندی، ندا باقری حتما می‌کنی بیرون. درخواست برای استعلام بازی شما رو 1 مافیا تعیین کرد. سر صحبت های علی بلد به سمت علی شکر، مطابق چالش فری. گوش کن، شکر رو که نمیذارم تارگت کنید. دیالوگ مصطفی با شکر معلوم بود شکر شهرونده. داشت میگفت من که اگه یار شکر بودم که نمیدونم شکر چالش میگرفت به من یعنی داشت پلنی که باید یارش میکرد رو به ما میگفت که نکرده، که به نظرم این شکلی نبود. میتونست به شکر خودش تارگت بزنه. من این شکلی بازی برام تو سمیر مهراد سپر به نظرم 2 تا مافیاست، یه دونه مافیاست. ببین بذار اینو بهتون بگم، من که مهراد حتما مافیامه، حتما. من تو میتونستی رای بدی مصطفی رو بکنی بیرون عزیز من. تو اینو کاور کردی، این 2 تا اونقدر فشار رو همدیگه نداری، یعنی جفتشون تو ذهنت باید یار همدیگه بودن. با رای اول هم دادن. من به نظرم این 2 تا با همدیگه باکسن، ولی صبر میکنم صحبت کنم. میگم رأی فرش مصطفی من و شما علی خورشیدی و مهراد بودیم، حسین فارسی یکم دیرتر آورد. درسته؟ چرا یکم دیرتر آورد؟ خودش داره لایک میده. شهروند به نظرم حسین. یه نکته میدونی من دیروز تو کاور سمیر چی می‌خواستم بگم تنها در صورتی سمیر میتونه بگه مافیا که سپر هم یارش باشه، نگین سپر شهروند سمیر تنها مافیاست. چون
سمیر مافیا بود دک میرفت تو ارور، به خاطر این می‌خواستم کاورش بکنم. امروز هم بذارید خودش راحت با سپر سایت بگیره، چون من سپرم اونقدر شهروندی سپر کجا بود اونجا که گفت توی 2 و 4 مافیاست. الان ایشون مافیا بود 2 و 4 دیگه دوبلی با هم مافیا نیستن دیگه. پس بذار راحت سمیر با سپر سایت بگیره، بینشون مافیا هست حتما. منم علی شکر شهروند دارم. آقای خورشیدی بعد از من صحبت کن. مهراد بریس یه فکت مافیایی داره تو ذهنم، یه فکت شهروندی. فکت مافیایش اینه که دیروز تو ذهنیتش تحصیلات سایت بین من و حسین فارسی بود دیگه. حسین فارسی ورودش به بازی تارگت زدن به سمیری که کاور کردی، کارت خودت بوده تو بازی، ته صحبت به من گفت مافیا. از تو ذهنیتت نباید حسین فارسی دنگ نمایندگی میدادی، یه نکته. ولی دنگ نمایندگی که مصطفی نوروزی بهش داد واسم دو مافیا نیستن. یعنی اینجوری نیست مصطفی نوروزی تو صورتش بگه آها هم سمیر دنگ نمایندگی داده مهراد، هم مصطفی نوروزی دنگ نمایندگی داده مهراد. متوجهی؟ شهروندیش اینو تو ذهنم. ببین خیلی من سمیر تو ذهنیتم حتما مافیا باید باشه تو بازی، چون من محمد طلا واسه مافیا نیست. خودم تو بازی کارتم شهرونده، بخوام 5 تاتونم بگم تو بازی همتون شهروندی و بگم سپهر و سمیر که من تو ذهنیتم نیست اصلا اینجوری پلیر درباره بگیره بگه این یارم بشینه اون یارم بره بیرون. نه قربونت برم، تو که نمیتونی مهراد کاور کنی. اصلا پیووی کی نیست مهراد کاور بکنه. پیووی اینجوری نیست، چون مصطفی نوروزی دنگ نمایندگی میداد با آقای مهراد که سایدش تو حسین فارسی رو دنگ میتونه به یارش دنگ نمایندگی داده. سمیر دیگه مافیا نیست با مافیای مصطفی نوروزی. سمیر مافیا نیست با آقای مصطفی نوروزی. به نظرم مافیا نیست. این دوتا هم با هم باکس هستن. تو مهراد و سمیر یه دونه است. حتما تو سپر و آقای علی شکر مافیا است. حتما. پیووی دیگه که اگر اصلا سمیر پارس با سپر با هم یار باشن، حتما کارتت میگه طلا شهرونده، من شهرونده سایت با حسین فارس بذار و ادامه بدی. علی شکر شهروند نکن. به نظرم مشکوک. نکست. حسین چالش میخوای؟ من میدم به آیه سمیر پاراج. ببین گوش بده تو بازی ندا. منو بگیر اصلا مافیا. من مافیا بودم تو مصطفی رو گرفتی، دنگ نمایندگی به نظرت میدادم به تو؟ میدادم به مهراد که میخواد ساید حسین شکر رو باز کنه. من که از سر شهروندی این که پوینتمو گرفتم، تازه به اونم گفتم شهروند، به محمد طلا گفتم شهروند، به تو هم گفتم شهروند تو بازی. دنگ نمایندگی دادم به یه شو شهروند که سمیر رو برام بیار بالا. حالا مافیام چون منفی بذارم روش، مثبت میذارم روش، چون من لزومه که میخوام سمیر رو حذف کنم تو بازی، مصطفی یارم بشم تو بازی، مثبت میذارم روش، چون منفی بذارم روش. پر دنگ نمایندگی دادم به 2 تا شو شهروند. پس شما 2 تا شهروندین، خودم شهروندم، شکرم شهرونده، علی بلد که حتما شهرونده تو بازی. منو بگیر مافیا که چینم با مهراد سمیر آیه کی؟ آیه حسین فارسی. منو حذف کن، تو اینا میفهمی 2 تا مافیا. شما که رای دادید میشه شهر. تو هم شهروند دیگه. علی قربونت برم شیسلک نده. میکارت شهروند نیست. روز قبلی چه گردن گرفته منو تو رو. خب من با مصطفی یار بودم. ندارم مصطفی گردنش گرفت. فشار نشم رو علی بلد. فشار نشم رو ندا. برای چی هم چیکار بکنم؟ خانم ندا. مصطفی به من تارگت زد، چرا میگی بهم تارگت نزد؟ مثلا یارم بودی جو برخورد کردم. سپر مافیاست. من نمیفهم چه دارین کاورش میکنه. سپر به نظر مافیاست. یه چیز دیگه هم تو ذهنم هست. آیا حسین فارسی، آیا محمد طلا، آیا علی شکر فروش معارفه میخواستن همدیگه رو حذف کنن. روز یک کی پلن شده؟ قرار بوده من حذف بشم. یعنی تویست عزیز مافیا نبوده که من رفتم زیر فشار. خب با بگی اینجا مافیا بوده. من تو ذهنم بین حسین فارسی علی شکر همچنان مافیا هست، ولی سپر داره علی شکر کاور میکنه، حسین هم داره کاور میکنه. برای مشکوکه. بعد خودم گردم میگیره. این بین من و مهرادم مافیا دارید؟ بعضا باکسی من کاور دادم یا چین 3 گفتم چین 3 کاورمو بگیر جلو چین 2. عجیبید. ببین شو کافت. حال کنید دوباره. آخه اینا میگن از عجیب غریبه هم میگن. من آقای حسین فارسی شهروند بود، داشت علی شکر شهروند رو تارگت میکرد. خب من رفتم به این شهروند تارگت زدم، خودم مشکوک کنم، گفتم پاشید هم دیگه گردن بگیرید دیگه. دیوونه میوونه بودن. خب علی خوشی هم که هنوز داره میگه تو اینا مافیاست. خب پس تو سمیر من سپر 2 تا مافیاست. ساید سمیر سپر رو امروز باز بکنید. من کارتم نمیذارم بهش کس فاس شه. چی اینا باکس با هم شهرونده؟ بله. خب میگم ساید اینا رو باز کن. چرا باز میگی دیسلایک؟ چیکار کنی؟ من برم؟ خب یک و دو بدید من برم، فردا من ندا رو دیگه بکنید بیرون دیگه. گرفتار شدیم ها.
یعنی تو حسین فارسی علی شکرفروش مافیا نبود، توی سمیر سپر مافیا نیست، تک مافیاتون منم. چی؟ من بازی دیروز از یه یارم برداشتم انداختم تو سایت شهروند، خودم دو دادم، پانچی کردم تو جیب تو، گفتم به سایت تو بره، میکردمش تو جیب خودم. من که یک فرشه رو دادم، میکردمش تو جیب خودم. شاعر میگه هم سفر تنها نرو، بذار تا با هم بریم. پس من یاقی هم آقای محمد رو میبرم. چون تنهایی سکوت تیم مهلک تیم مافیا خداحافظی کردیم با آقای علی خورشیدی سیت شماره سر صحبت. علی جان بعد ازم تو که حتما شهروندی. خب ندا که حتما شهرونده. ببین این دو تا مافیا کاور کرد سمیر جان عزیزم. ببین مغز آدم میپوب. من اصلا معارفه به تو تارگت نزدم، گفتی اینا شهروندن، دو تا مشکوک من. آی شکر خوبی؟ نگاه من رای دادم، ایشون رای دادن، ایشون رای داده. اگر این من فکر نمی‌کنم دو تا مافیا کاور کرده، خیلی عجیبه. خودش مافیا باشه اصلا خودش کشته. آبرو ما هم بردیم اگه شهروند باشه. ارزم به خدمت دیوونی کردن فکتی بهش معارف آورم سوپر فکت. شکر فکر کنم دیگه بعد تو بلند نمیشی، تو هم میگفتی اینا دو تا با هم مافیا نیستن، تو هم بلند شو، تو برو دیگه، تو هم یه دستی کی ببر، اگه میخواد دست من ببر دوباره میدیا. آره دا ببینیم علی، ببینیم چه دیتا داری. استلام شکر گرفتی؟ برو. آره خاک میدونم چون سمیر روز یک زیر تارگت بود، فشار روش بود، خودش باید گادفادر هکر باشه، یاقی نبوده، اینم گادفادر هکر بوده، راه فرارش ایشون بود، چون خودش این آقا رو کاور کرد، این آقا تارگتش کرد، گفت دو چهار همچنان تو بازی مافیا هستن، باید تارگت رو بهش میداد نه که باز دوباره کاورش کنن. سمیر به نظرم مافیا نیست. مهراد یاقی روز یک داشت تارگت میخوره، گفت من الا بالله میخوام ساید حسین فارسی علی شکر رو باز کنم. حسین رای دو داده به مافیا، پس علی شکر امروز خروجی بازی باشه، مثلا منطقی ترین حالته. این چالنجی که فکر آبرو بود. اینم سمیر معارفم خوب بود جدی. روز یک نکنید نساز. من فیلینگام عموما خوبه. ستاتون رو کاور کردم معارفه. گفتم اون مافیا دارم مصطفی نم سپه. روز یک تو گفتی چی؟ گفتی مصطفی تو مافیا، سمیرم مافیا. من مافیا. من شاید اون کاور کردم. شهروندام درست بودی با. ذهنم ریخته بودین به هم آخه اصلا من نمیفهمیدم. مصطفی داشت مافیا علی بلد لایک میداد. بعد علی بلد چالش گرفت منو گردن گرفت. آقا قبول کنی حرکتت من کارتم شهروند باشه نمیتونم به تو بگم شهروند. میدون منظورم چیه عزیزم؟ تو کارتت میگه مصطفی مافیا. ذهنم همین ریختی به هم. آقا من به نظر عزیزم دیدی منو علی گردن گرفتی. بابت بگم شهروند مصطفی رو هم کاور کرد. من سپر مافیام، شما میگین علی شکر، من کمکتون میکنم. چون سپر آقا سپر منو خورشیدی گردن گرفته. خب سمیر جان من دو تا شهروند یخی کردم ولی یارامو دوست نداشتم تو بازی. تو شهروندی علی خود شهروند بود، گفتن شما دو تا با هم موافقین ولی یارام دوست نداشتم، گفتم عیبی نداره بز نماینده ها بشن این شو شهرونده، اون شو شهروندی که یارام بالا از کنه، یارام من زیر فشار. اصلا باید تحلیل کنیم وقتی یاقی بلند شده تو بازی، تو که نفروختی، طلا که نفروخته، علی بلد هم که نفروخته تو بازی. من آیه شکر و آیه حسین فارسی سمیر باید یه دونه مافیا باشه. این الان داره میگه آیه علی بلد داره میگه سمیر من مافیا ندارم، پس من شهروندم، پس حتما سایدی که روزی ایجاد شده توش مافیا هست تو شکر و آیه حسین فارسی. این میخواسته نماینده بشه که فقط این سایده رو باز کن تو بازی. دو نفر دنگ نماینده دادن، خب پس مافیا سوم کی بود که به این نماینده بشه؟ آقا چالش میتونه که فکت بیاره. بعد از من صحبت کن. من فک شهروندی ها میارم گوش بده تو بازی. این مهراد دریس ورودش ترن یکش تو بازی چی بود؟ علی شکرفروش کاور میکنم تو بازی، کی مافیاست؟ علی بلد مافیاست. آقای مصطفی چی گفت؟ گفت دیگه من کاری با آقای علی شکرفروش ندارم. ترن دو گفت بی کنسم علی شکرفروش من بولت بزنم پس من هیچ جایی نداشته به این تارگت بزنم. دو هم حتی نمیتونستم تو ذهنیتم. نکته دو، وقتی چین ما روز یک داشت تارگت میخورده منفی نمیذاریم روی هیچ کس. گوش بده آب چه منفی رو بذارم؟
علت گوش بده، این دوتا به نظر جوبلی مافیا بودن. 43 من بودم تو بازی، به یکیش 2 میدادم. من مافیا، من گادفادر هکر بودم دیگه تو بازی، یکیشو میفروختم فردا پوینت میگرفتم تو بازی. من تو بازی مافیا نیستم عزیزم. تو ذهنیتم علی بلد حتما شهروند تو بازی. حسین فارسی اگه مافیا باشه مافیا آخریه که تو ذهنم تو کیاس اگه رسیدیم بهش دست زدید. دو پلیر رفتن بیرون، ورودشون بازی تو مافیا 2-4-10 بوده. نظر تو 3 تا شهروند تارگت کردن، یارش کاور کردن. چرا؟ علت اصلا سمیر اصلا مافیاست. منفی اون بوده چون یاقی مهمتر از اون بوده که رون. من اصلا اون فهمیدم، اصلا دیشب خواستم میگم هم سفر نرو، بعد خواستم دریدهاش همین رو بگم، گفتم این بگم یک درجه هم بشیم. عرضم بخیر نگاه، علی که شهرونده، علی شماره 10 اون ندایی که شهرونده، من که دیگه معلوم شد شهروندم. خب من فکر نمی‌کنم دو تا مافیا کاور کنه، خیلی اصلا عجیب غریبه. بعد مثلا چی بوده که آقای پشت خودش کشته گفتین حتما شهرونده، پس من فعلا اون نمیتونم بگم مافیا. حسین بیا میگه تو بازی نشست خسته یا خوبه، واقعا هم خوبه. چه دیگه الان به قصه کی میمونه؟ نه خب من نیستم که نداریم که. بعد تازه فیلینگ روز یکم بودید یه فکت دیگه 100% میشه. بده من بس صحبت. یه چیز بگم، اگر شکر چین مافیا باشه، مهراد تو کاوری که از سمیر روزه کرد گفت که یارم بیا به اونی که یارم تارگت نزن، کارا کرده. این یه نکته. از طرفی بدن نیست کارت سمیر رو تو بازی رو بکنیم، چون سمیر من روزه یک زمانی تارگت کردم گفتی علی خورشیدی که داشت دو شهروند تارگت میکرد شهرونده، یاقی شهرونده و مافیا شهرونده. تو این ستا رو کاور کردی که من گفتم مافیا. قبل از اون تارگت آنچنانی نزده بودم، چون این آقا اصرار داشت 2-4-10 توش دوتا مافیا هست، باید یار تارگت کرده باشه. میتونیم کارت سمیر رو هم شو کنیم. نمیدونم قربون بدم بازی من برم بیرون بازی واسه سخت، چون من تو 5 تا میمونیم با یه عالمه افراد که پوینت دارم. من تو بازی مافیا بودم روز یک پوینتمو میگرفتم تو بازی. گوش بده، چون ترنم گفتم چی به نظرم تو 2-3 مافیاست. 2 تا پلیر منو کاور کردن، این 2 تا جای دیگه داشتن تارگت میزدن، منو کاور کردن تو بازی. پس اینقدر نخند اصلا فکر کن امروز من برم مثلا فرد تو 5 نفر بازی جاش خوبه و اینا. چون من تو بازی شهروندم. من سپر واسه من دنگ روی اولمو دادم به تو یاقیمو بکنی بیرون. من نماینده تو رو داشتم میگم که حتما یاقیمو بکنی. این مافیا بود، مافیا رنگ پایین. تو نماینده بعدی هم کردم سپر تو بازی اونم بعدی بکنه بیرون. من مافیا. چالش واسه سپر بعد از منم صحبت کنید، چون میخوام بگم امروز سپر بره بیرون. آره چون ببین مصطفی خیلی اصرار داشت که توی 2-4 حتما مافیاست و من چرا دارم خودشو تارگت میکنم، 4 رو تارگت میکنم ولی چرا سپر رو تارگت نمیکنم؟ سپرم که داره مثل من میگه دیگه. روز یک مصطفی و سپر داشتن جفتشون میگفتن توی 2-4 حتما مافیاست. من میگفتم 4 و مصطفی با هم دیگه مافیان. میگه خب تو چرا اینو میگی منو میگی مافیا، سپر رو چرا نمیگی مافیا؟ سپر شهروند بد پلیه. من تو ذهنم مصطفی روز یک علی شکر رو کرد شهروند. کاری ندارم شکر به کی تارگت زد، کی به شکر تارگت زد، چیا شد، یا سمیر چه کارایی رو انجام داد، یا چه روی تو. من به نظرم مهراد کاور سمیر رو گرفت چون ما فهمیده بودیم مهراد مافیاست که ما رو حریص کنه با منفی رای بدیم به سمیر. من تو ذهنم اینجوریه کارایی که مهراد کرد. پس آقا سمیر شهروند دیگه سپر رو بکنیم بیرون دیگه. ببین خانم نداد، شما منو میخوای بکنی بیرون، من بذار حداقل وصیتم از همین الان بکنم برات. 3 تا شهروند قطعی هست برای من که من جلوی این شهروندا میرم، جلوی محمد طلا حتما شهروند 1 محمد طلا. شهروندم تازه علی بلده، چون مافیات از نظر این های علی بلد از نظر 2 تا مافیا زیر پوش بود داخل بازی، های مهراد های مصطفی که داشتن چین میکنن. این حتما شهروند، خودم شهروندی چون اون مصطفی رو کشتی رفته بیرون مافیا. تو 3 تا شهروند. ساید روز یک نمیخوای پیگیری کنی من برم بیرون. ساید روز یک باید من و سمیر باشیم. سمیر الان تو داری میگی من مافیام داره لایک میده. شکری که مادات داره شهروند داره میگه اونجا مافیا، شکر مافیا نداره داخل بازی. پس حتما اینجا یه دونه مافیا. شکر و سمیر میتونن یه دونه مافیا، حتما اینا با هم دیگه گردن نمیگیرن. دارن به ما توضیح میدن، دارن به معطل توضیح میدن داخل بازی. منو نگه دار تو بازی، یا شکر رو حذفش کن یا سمیر رو حذفش کن تو بازی. اون شکر بعد از من صحبت. شما مطمئنید بلد شهرونده؟ آره موزتون شهروندی بلد. چون مصطفی میگفت 2 مافیاست، 4 مافیاست، 10 مافیاست.
هر چقدر این پلیر آمادگی ذهنی داشته باشه باز نباید بره سمت سه تا شهروند. این اولین نکته. من فکر شهروندی این آقای کشکولی تو ذهنم اینه. شما روز اولی که مافیا رو یقه کرده بودید، محمد طلا روش منفی بوده، قطعی شهروند محمد طلا روزه کی بوده؟ بیان کرده که اونه، بیان کرده اون مافیا بود. یار این دوتا مافیا این ریسکو میکردن که رو طلا مثبت بذارن، این طلا رو گول بزنه یه شهروند بیاد بالا در کنار مافیایی که تو میخوای بیاریش بالا. منفی که رو محمد بوده میتونه فکر شهروندی کشکولی باشه، ولی من نمیخوام حتما کاورش کنم که ایشون بشین تو بازی. دیالوگی هم که آقای نوروزی با آقای شکرفروش کرد اتفاقا یار به یاره. میگه من هیچ وقت رو کنسرت نمیدم. خب باید یار باشن که این حرف رو بزنن. ولی باز اینو میگم که من خیلی مطمئن نیستم کی مافیاست. عملکرد خودم این بوده که یه رأی 5 دادم، این که گفتم این منفی رو تو باشه این 4 تا باشه بره. دنگ آخر مهمم دادم به خود، دنگ اولم دادم علی بلد. نمیدونم هم کی مافیاست واقعا. یه راهنما به ما بزنه ما مثبت بیاریم. کنم گادفادر. من شهروندم. گوش بده حالا کار من تو بازی چی بوده. تو حتما شهروند سپرکشکول روز 1 بوده دیگه. من شما دوتا رو کردم نما، یعنی 1 2. من سپر جان برم بیرون به صدی که حسین فارسی رو یا سمیر، آی سمیر. خب پس تو 5 تا سمیر رو کردی بیرون، اونم شهروند بود که میخوای بگی مافیاست. خودت مافیا دی. پس ما بازی آسون میکنیم. من برم بیرون که سمیر واسه شهروندی میکنم. پس بازی اینجوری که بلد فهمی سمیر شهروند اوک. آیه حسین فارسی فهمی سپر کشکولی از شهروندی داره اوک. پس من قراره به ساید سمیر برم. منم سمیر واسه شهروندی میکنم تو بازی. به ساید حتما شهروندی آیه علیت بلد دیگه. بعد خودت میمونی حسین فارسی تو 5 تا بشین بجنگید تو بازی با هم دیگه. چون من تو بازی نه یار 2 بودم نه 3 بودم. این سه تا هیچ کدومش یارشون من نه. من یار ساین پایینترم. این دوتا ورودش بازی کاور منه. من تو بازی یاقی باشم این دوتا منو کاور کنن. چی میگی آقا؟ واقعا نمیفهمم چی میگی. چالش بخوام ندا بعد آقا گوش استدلال خیلی درسته. از معارفه 2 تا شهروند رفتن یه پلیر ادک بکنن بیرون. صحیح؟ چرا این مصطفی نوروزی با رول مافیا اومد به من تارگت زده؟ ولی شکر حسین فارسی تارگت نمیزد. حسین فارسی روزه کش که تو 8 تا مافیا درست عزیزم. مصطفی رولش چی بود؟ مافیا. چرا به تو تارگت نمیزد؟ گوش بده. من اسکامونو گرفته. مصطفی گفت تو من شما علی خورشید 2 تا مافیا. من میدونم شهروندم، تو برام مافیا نیستی استاد. من مافیا آخر زنم اینم آیا برام مافیا نیست چون 2 داد. من مافیا آخرم تو علی شکر سپره. من میخوام اینجور باهاتون باز کنم. منو میخوای کارت منو رو کنین. دشواری من ندارم، مشکلی هم نیست. ولی من با 2 تا مافیا اومدم دفاع، 2 تا جلوم رفته. یعنی دیگه بابا امروز که باید سپر رو بکنید بیرون، چون اگه تو شکر سمیر مافیا بود وقتی آقای سپر کاور مصطفی رو گرفته که اینا حتما یه پلنگ دارن فردا به سپر تارگت بزنن. این 2 تا توشون یه دونه مافیاست، هیچ کدومشون دیروز به سپر تارگت نزدن. پس چرا این 2 تا به نظر این بره به ساید سمیر، تو بری به ساید کی؟ آقا من به نظرم سپر مافیا. نه کی فکر کنین مثبت دارم ما. نه من به نظرم سپر حتما مافیاست. حالا تو ذهنم هم فکت و اینا هم مثلا نگاه ببین آقای یاقی دید من مصطفی رو گرفتم دارم به خودش هم تارگت میدم. بهترین کار تو ذهنش این بود سمیر رو کاور کنه بشه چین 3 بره تو ساید شهروند تو ذهنش که من فهمیده بودم با هم مافیان، تو ساید شهروند دخالت کنه که تو ذهن ما چین 3 اینجا باشه. من به نظرم سپر مافیا آخره. بکنیدش بیرون نبود خیلی راحت بین این 2 تا میتونیم تصمیم بگیریم. پس امروز سپر بره. یکی بدید به پشتی صندلی. یکی بدید به پشتی صندلی کوچکتر کنید. 7 نفری 3 رای داشت. فضای محمد سمتایست. رای برای محمد. رای برای سپر. رای برای علی. رای برای علی بلد. رای برای خانم ندا. رای برای حسین فارسی. رای برای آقای سمیر. فقط درباره آقای سپر. طلا. درباره آقای شکرفروش. بذار بلد صحبت کن. من حرفام بزنم. ببین این اومده رأی نمایندگیش داده به من و تو که 2 تا مافیا داشتیم تقریبا تارگت میکردیم. خب حالا این فکت به نظر من. حالا مسئله 2 ببین این آن شد داد بیداد کرد. خب بین اینا ساید رأیش هم داد حسین فارسی. پس حسین فارسی بزنن شهرونده داشتی وسط هم میزد که مثلا یه جای بازی شکر بکنه شهروند.
اونم بهش گفت بی کنسه شهروندم. خب خیلی کار عجیبی کرده. خب نمیشه مثلا مافیا ما یار بیاری که حسین میگه منم تو ذهنم اینا دونه دونه است. این که دو تا مافیا کاور که اصلا ولش کن. اصلا من کارش ندارم فکر نکن. خب پس فکر نمی‌کنم باشه. سپر مثلا مافیاست واقعا خیلی عجیبیه. حالا مثل شکر بره بعد سپر می‌کنه میره. خوبه. من شکر بیشتر دوست دارم ببینم. من یک دو تا مسئله بگم محمد. من روز یک ندا حسین فارسی خودتو با هم شهروند داشتم، نقطه اشتراک شما تارگت به علی شکر فروش بود. ببین چرا تارگتش نمی‌کردم؟ چون تو ذهنم اگه علی شکر واقعا مافیا بود، چون تو معارف این همه تارگت خورد، روزی که بیشتر از اینا تارگت می‌خورد، چون فقط شما سه تا تارگتش می‌کردین، بقیه افراد تو بازی تارگتش نمی‌کردن. به نظر من میتونه شهروند باشه. حالا من چه در مورد سپر بگم؟ این کی به سپر گفتیم تو بازی شهروند؟ اونجا که اصرار کرد 2 و 4 حد بینشون حتما مافیا از خودش مافیا باشه، 2 و 4 با هم شهروند بودن. چه گفته بود؟ دوستان تکیه بدید به پشت صندلی. آقای محمد کوچکترین ریاکشن بعد دفاعی رو انجام ندید. آقای سپر بفرمایید. این منو میخوای بکنی بیرون، من دارم به ساید سمیر دارم میرم بیرون. میگه چون من روزی گفتم فقط سمیر مافیا. شما باید ساید روزی یک رو باز کنی. خب این میخواسته نماینده بشه حسین و شکر رو بیاره. این شکر اگر شهروند باشه باید با ذهنیت اون تو من آیه سمیر پاراج حسین میشه یه دونه مافیا. شما سه تا که شهروندین خود دیگه. سه تاتون که پیور شهروندین. تازه من میگم شهروند یکی اینه، شهروند دو، شهروند سه. تو میگی من برم بیرون؟ من دای نمایندگی دادم به آقای محمد طلا، دای نمایندگی دادم به تو مصطفی رو بردی بالا. تا سمیر نرفته بیرون. هنوز هویت سمیر مشخص نبودی که من الان رسیدم به مافیای من. با اینکه دو تا مافیا هم جلوش رفته. پس شکر رو باید حذف کنی الان تو. نکس. این مهراد دریس با خیلی مافیا بدی باشه تو ذهنیت تو. ته صحبت گفته میخوام این یارمو به ساید حسین فارسی دنگ نمایندگی بده و ببینم 2 بده و خوش یاغی باشه تو بازی. میخواد چیکار کنه؟ من چین سه اینم مثلا پلیر ته بازی گفت حتما اینجا ساید بیا حسین فارسی من نمایندت میکنم، این پلیر این نفر رو به ساید خود با پوینت بکن بیرون، درباره بگی ببین ندا این یار دیگه هم با پوینت بکن بیرون، خودم یاقی هم فردا تو بازی شو بشم. چی میگه آقا؟ من چین سه این دوتا بود 2 میدادم دیگه. مصطفی نوروزی 2 میدادم. تا 4 روز من میتونست بگی مافیا. 5 تا 2 دیدم یه 6 میتونست به من بگی مافیا. تا اون دیالوگ هم کردیم میتونست به من بگی مافیا. پس تو فهمیدی سمیر حتما مافیاست. من امروز خروج پیدا کنم. من قرار خروج پیدا کنم میگم سمیر شهرونده دیگه داداش. قرار خروج پیدا کنم میگم سمیر شهرونده. ما دیروز ترنم شد گفتم یا شهروندی مافیایی داره مهراد درست تو ذهن این دوتاست. گفتم ولی سمیر تو پوزیشن مافیا چون شما دوتا رو مافیا ندارم. افرادی که در کامران حق رای ندارم سه رای بیشتر از بازی خارج میشه. ابتدای سپر سپس های علی شکر فروش. رای برای سپر، رای برای علی شکر فروش وصیت. ولی 5 تا کی میخوای بکنی بیرون؟ بله. نه واقعا